شما هستیم و برنامه دیگری از برنامه‌های دفاع از سنت. در برنامه امروز همونطور که مستحضر هستید و اعلام شده، موضوع برنامه کتابت حدیث است، نوشتن احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. ما امروز میخوایم بدونیم که از چه زمانی این کتابت حدیث شروع شده. آیا الله متعال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما راهنمودهایی در این مورد دارند؟ آیا صحابه بزرگوار کارهایی انجام دادند، احادیثی نوشتند در این مورد برای ما راهنمودهایی دارند؟ یا این کتابت حدیث چیزی که مسلمانان خودشون بعداً بهش فکر کردند و گفتن بهتر است که حدیث ها رو بنویسیم که ضایع نشن؟ و آیا از چه زمانی شروع شده؟ آیا همون چیزی که مردم میشنوند، خیلی از افرادی که ادعا میکنند اهل تحقیق و تفحص در قرآن هستن، میگن که این احادیث خیلی دیرترها نوشته شده و دست تحریف و تغییر در اون وجود داشته، به همین خاطر نمیشه بهش اعتماد کرد. مثلا بخاری بعد از چند صد سال اومده و فلان بعد از چند صد سال اومده، نتونستن که احادیث رو اونجوری که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده بنویسن، در اون تغییراتی ایجاد شده. اینها مجموعه سوال‌ها و شبهاتی است که مردم مطرح میکنند، افرادی یا با غرض یا واقعا براشون سوال پیش اومده و جوابش رو نمیدونن، این سوال‌ها رو میپرسند. و ما امروز در خدمت جناب دکتر عالی هستیم. جناب دکتر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به برنامه خیلی خوش اومدین و این سوال‌ها رو از شما میپرسیم. امیدواریم که بینندگان عزیز بتونن جواب شافی و کافی دریافت بکنن. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هم خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. جناب دکتر، سوال‌ها رو به صورت سریع همه رو گفتم. بله. در مورد کتابت حدیث میخوایم برامون صحبت بکنید. از چه زمانی آغاز شده و آیا خدا و پیامبر در این مورد راهنمودهایی برای ما دارند که به ما گفته باشند حدیث رو بنویسید، به صحابه فرموده باشند که یا بعدنها مسلمان‌ها خودشون به این فکر افتادن که حدیث رو باید بنویسن؟ حقیقت سوال بسیار بجایی است. ما داریم در مورد دفاع از سنت صحبت میکنیم. دفاع از سنت هم میخواهیم اثبات کنیم که سنت به صورت کامل به دست ما رسیده. درست. و همچنان که مطمئن هستیم قرآن بدون هیچ گونه تغییر و تبدیلی به دست ما رسیده، به همین صورت مطمئنیم که سنت هم به ما رسیده. درسته. بدون کم و زیاد، بدون اینکه چیزی از آن کاسته شده باشد. بله، شکی در آن نداریم، چون با تمام احادیث دین کامل است. اگر تمام احادیث به دست ما نرسیده باشد، نمیشه بگوییم دین کامل است. درست. نتیجتا دین کامل به دست ما رسیده بدون کم و زیاد. و در مورد اینکه تنها یک اشکالی در اینجا وجود دارد، یعنی بعضی از مردم که برایشون قابل تشخیص نبوده، یعنی درک نبوده، رسول الله صلی الله علیه و سلم در ابتدا مسلمانان را نهی فرمود از اینکه چیزی از سخنان او به جز قرآن چیزی بنویسند. اون هم به خاطر این بود صریح و روشن گفت فرمود قرآن جداگانه بنویسید و سنت جداگانه نوشته بشه. یعنی اصل راهنمودی رسول الله صلی الله علیه و سلم این بوده که این دو تا هم جدا باشن. یعنی با قرآن کلام هیچ کسی دیگری قاطی نکنید. درسته. نه حرفی، نه توضیحی، نه شرحی، نه معنی لغتی، هیچی. درسته. باید خود قرآن بدون هیچ حواشی و حاشیه‌ای و بدون هیچ گونه پاورقی نوشته بشه. درسته. و این بود که حتی فرمود اگر کسی حدیثی از من نوشته، حدیث را پاک کنه. یعنی در اون صورت در خلال آیات اگر بله، در اصل اینجوری فرموده. اما وقتی که تعدادی اینو نفهمیدن، درک نکردن، در نتیجه گفتن تمام رسول الله صلی الله علیه و سلم نهی فرموده که حدیث نوشته بشه. بله، فرموده که نباید با قرآن قاطی بشه، وگرنه نه این که فرموده ننویسید، بلکه دستور داده که بنویسید و برای چندین موارد خودش فرموده برای فلانی بنویسید، این حادثه را برایشون بنویسید. و سیره صحابه بر این بوده که نوشتند
و احادیث را نوشتند. در نتیجه این که شما میگی زمان کتابت حدیث و نوشتن حدیث کی آغاز شده؟ در زمان خود رسول خدا صلی الله علیه وسلم و به دستور رسول الله آغاز شده. اما این که مثلا میگن پس چجوری عمر ابن عبدالعزیز دستور صادر نموده برای نوشتن حدیث؟ این میگیم بله، یک امر حکومتی که برای جمع آوری کامل احادیث صادر شده بله از طرف عمر ابن عبدالعزیز بوده، بله در ابتدای قرن دوم، ابتدای قرن دوم، یعنی در اواخر قرن اول و ابتدای قرن دوم. و دستور میدهد به ابن شهاب الزهری که عالم ترین، دیگه گفتیم ما در وقتی که خواستیم در مورد امام بخاری و شروط امام بخاری سخن میگفتیم در مورد امام ابن شهاب الزهری بیان کردیم و تعداد تلاميذ و دانش آموزانی که داشته که بیشتر از 250 تا یا بیشتر بود از این مقدار، یعنی از دانش یعنی طلبه های یعنی وارسته مثل امام مالک و مثل امام سفیان بن عیینه، سفیان الثوری و مثل این بزرگ مردان، یعنی دیگه اینا سلامتن که در دنیا به صورت مانند خورشید تابان میدرخشند. و در نتیجه همین ابن شهاب الزهری یعنی امام عمر بن عبدالعزیز به او دستور میدهد به صورت رسمی، این یک امر رسمی و حکومتی از جانب مسلمانان و خلیفه مسلمانان صادر می شود. امام عمر بن عبدالعزیز به قول کاغ ناصر سبحانی فتوکوبی عمر بن خطاب و از نسل و خانواده عمر بن خطاب است، رضای خدا بر هر دو تایشون باد. در نتیجه به صورت فردی و به صورت موردی رسول الله صلی الله علیه وسلم دستور به نوشتن حدیث به صورت موردی صادر فرموده. مثلا وقتی که در مورد مسئله مطالبی را بیان نموده، بعدا متوجه شده که این احادیث نمیتونه این شخص حفظ کنه و نگهش داره، فرموده اکتبوا لی ابی شه، برای ابو شه این احادیث را بنویسید. نوشته کاملا آن را به صورت نوشته در بیاورید و به او بدهید تا فراموش نکند و یا ازیاد نبرد. و تعداد دیگری از صحابه به صورت فردی و خودجوش شروع کردن به نوشتن احادیث، تعداد بسیار زیادی هم هستند که انشاءالله اگر امروز هم نرسیدیم در این جلسه، در جلسه بعد کامل این صحیفه ها را بیان خواهیم کرد در عصر صحابه، نه در عصر تابعین. بعدا به عصر تابعین هم میرسیم و به عصر کتب محدثین میرسیم. حالا امام خطیب بغدادی رحمه الله که در قرن پنجم زیسته، 400 و خودی 400 و تقریبا 45 و اینا یعنی فوت کرده، ایشون یک کتابی را در مورد تقیید العلمی نوشته. در این کتاب بیان میکند احادیث بسیار زیادی، اون احادیثی که رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه را از نوشتن حدیث منع فرموده اینا را ذکر نموده، و اون احادیثی هم که رسول الله به آن دستور داده و صحابه به آن دستور داده اند اونم را بیان نموده و در مورد همه توفیق میدهد در بین این اونایی که نهی کردن و اونایی که دستور دادن. میگه چجوری با هم قابل جمعن؟ میگه این در ابتدای امر بوده، در ابتدای امر که قرآن داشتن، قرآن نازل میشد و در ابتدا بود و قرآن را می نوشتند، رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور داد که با قرآن چیز دیگری ننویسید، با قرآن هیچ دیگری ننویسید. الان من اون حدیث را، اولین حدیث اونی را بیان میکنم به صورت صریح. رسول الله میفرماید با قرآن چیز دیگری ننویسید. درست. حتی میفرماید اگر نوشتی بسوزانید. درست. سوخته بشه باید اونا. حالا امام خطیب بغدادی میگه بابا این یک امر قرآنی است، کلام خداست. یعنی پروردگار وقتی که دستور میدهد در بزرگترین آیه قرآن، یعنی بزرگترین طولانی ترین آیه قرآن، آیه مداینه است که در اون آیه میگه اگر شما به کسی قرضی به کسی میدهید
فلیکتب بینکم کاتب بالعدل. این قرض در بین شما باید یک کاتب عادل اون رو بنویسد و 2 تا شاهد حضور داشته باشد. درست. 2 تا کاتب عادل، یعنی یک کاتب عادل بنویسد با حضور 2 تا شاهد. اون کسی هم که آن را املا می کند، دیکته می کند، میگه بنویس، باید اونم عادل باشد. درست. و اون صاحب حق باشد. یعنی صاحب حق خودش که صاحب پول است میگه آقا من این مقدار پول رو به فلانی دادم، بنویس. می نویسند. حالا امام خطیب می فرماید خدا فرموده ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله ذلكم اقسط عند الله واقوم للشهاده وادنى الا ترتابوا. سوره بقره آیه 282 که می فرماید شما دیگه خسته نشوید از نوشتن حتی قرضی، دینی که در میان شما وجود دارد. حالا این قرض کم باشد یا زیاد باشد، صغیرا او کبیرا. درست. این حقی که شما میخوای در موردش بنویسی، حتی اگر چیز کوچیکی باشد بنویسید. الی اجله، تا زمان خودش بنویسید. مثلا فلانی اینقدر پول به فلانی داد در فلان تاریخ تا فلان تاریخ که آن را ادا کند. درست. الى اجله ذلكم اقسط عند الله. نزد پروردگار این عادلانه ترین و دادگرانه ترین چیز است تا که حق کسی ضایع نشود. و اقوم للشهادتی، و دیگه این برای ادای شهادت خیلی کامل تر است. درست. میگه کسی شاهد است و اینم نوشته موجود است. و ادنا الا ترتابوا، و این حد اقل چیزی است که دوچار شک و گمان نشوید. این نکته خیلی مهم است. حالا امام این چه ربطی به نوشتن حدیث داشت؟ آفرین. امام خطیب میفرماید وقتی که پروردگار برای احتیاط در یک امر بسیار کوچکی، چون اینجا فرموده حتی اگر کوچک هم باشد، برای احتیاط در ایجاد شک و برای فراموش کردن این حق، وقتی که دستور داده برای یک چیز کوچکی که در بین 2 تا مسلمان وجود دارد، دستور داده به نوشتن آن، آیا برای نگهداری سنت رسول خدا صلی الله علیه وسلم به اندازه آن اهمیت ندارد؟ قطعا اهمیت آن بیشتر است و این حفظ دین خداست و حفظ دین واجب است بر مسلمانان. پس این دستور پروردگار است برای چیزی که فراموش نشود و برای این که دچار شک و تردید در مورد آن نشوید، باید نوشته بشه. از توسط افراد مطمئن و عادلی باید نوشته بشه. این دستور قرآن است، نه اینکه دستور مثلا بگوییم آقا ده هست. بعدا حدیث رسول خدا را بیان میکنیم که رسول الله در این زمینه، حدیثی که امام احمد بن حنبل با سند خود از امام ابو هریره روایت میکند رضای خدا بر او باد، میفرماید ما نشسته بودیم و داشتیم هر چی از رسول الله میشنیدیم مینوشتیم. بعدا رسول الله آمد فرمود چه داری مینویسید؟ گفتیم ما هر چی اصلا میشنویم مینویسیم، آیت باشد، حدیث باشد، هر چی باشد ما مینویسیم. فرمود رسول خدا فرمود کتاب مع کتاب الله، یعنی میخواهید کتاب دیگری با قرآن قاطی کنید؟ این نوشته دیگری با قرآن قاطی کنید؟ بله، نوشته دیگری با نوشته قرآن میخواهید قاطی کنید؟ فقلنا ما نسمع، گفتیم هر چی باشد، قرآن باشه، هر چی باشه ما مینویسیم. فقال اكتبوا كتاب الله امحضوا كتاب الله، کتاب خدا را بنویسید و کتاب خدا را جداگانه و خالص و جدا نوشته بشود. محض، بله، یعنی به صورت جدا و خالص فقط خودش نوشته شود. دقت کنید، کتاب غیر کتاب الله، میخواید کتاب دیگری بنویسید غیر از کتاب خدا با کتاب خدا نوشته بشه؟ بعدن فرمود امحضوا کتاب الله او خلصوه، خالصش کنید. بله، کتاب خدا را فقط
کتاب خدا را تنها بنویسید و آن را خالص کنید، هیچ چیز دیگری با اون نباشد، قاطی نشود حرف دیگری با کتاب خدا. این نکته خیلی مهم است. قال فجمعنا ما كتبنا في صعيد واحد، میگه تمام اون چیزی که نوشته بودیم همه را در یک جا جمع کردیم. صعید یعنی در یک سرزمینی، در یک جایی همه را جمع آوری کردیم. بعداً بخاطر اینکه رسول الله اینجوری فرمود ثم احرقناه بالنار، آن را سوزاندیم. گفتم ای رسول خدا انا تحدث عنك، اجازه هست از شما حدیث روایت کنیم، نقل کنیم؟ قال نعم تحدث عني ولا حرج، بله از من نقل کنید، هیچ گناهی نیست، هیچ اشکالی نیست، بدون اشکال. ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، اما هر کسی دروغی به من نسبت دهد، به دروغی را به من نسبت دهد به صورت عمد که من نگفتم، پس جای خود را در آتش مهیا کند، یعنی مطمئنا وارد دوزخ خواهد شد. بعدم گفتیم ای رسول خدا آیا از بنی اسرائیل چیزی نقل کنیم، صحبت کنیم در مورد آنان؟ گفت بله بگویید، ولی هر چی در مورد آنان بگویید مطمئن باشید چیزهای عجیب و غریب تری از آنان خواهید شنید. یعنی خیلی مهم نیست که با حرف آنان توجه کنید، اون حرفایی دارن که ما نمیتونیم 100% بگیم این حرفشون باطله مگر اینکه تضاد داشته باشد. به همین خاطر فرمود اگر چیزی از آنان نقل کردید و از آنان شنیدید، نه قبول کنید نه رد کنید. درست. تمام، ازش ساکت باشید، بی‌طرف باشید. و این بود که یک روز امام عمر داشت چیزی از تورات میخوند، گفت چیکار میکنی؟ بود دارم تورات میخونم. فرمود الان اگر موسی هم زنده بود باید پیروی از من میکرد، از قرآن پیروی میکرد. شما میخواید تورات، چیکاری به تورات داری اکنون؟ درست. هیچ کاری بهتون داری شما. تمام، تورات در اون چیزی وجود نداره که ما در دین خودمون نداشته باشیم، چیز مفیدی. نه دیگه تورات الان توراتی نیست که همون توراتی که برای موسی نازل شده. اون توراتی که نیست تحریف شده اون یکی. اکنون هم اون توراتی اصلی هم نسخ شده، به فرض اینکه اونم باشه الان دیگه منسوخ شده، هیچ ما نیازی به اون. یعنی اگر چیز مفیدی باشه در قرآن وجود داره. بله دیگه. در حدیث این کامل‌تره دیگه قرآن اسلام. پس این بود که این احادیث بعضی اینجوری برداشت کردن که دیگه رسول الله نهی کرده از نوشتن، ولی دقت کردید که در اینجا میفرماید با قرآن چیزی نوشته نشود. به همین خاطر ابو سعید خدری هم میفرماید ما از رسول الله اجازه گرفتیم که چیزی را بنویسیم برای نوشتن و ما اجازه نداد، در صورتی که با قرآن قاطی شود. و در یک لفظ دیگری که امام مسلم آن را روایت میکند از امام ابو سعید خدری میفرماید رسول الله فرمود صلی الله علیه وسلم لا تكتبوا عني ومن كتب عني غير القرآن فليمحوه حدثوا عني ولا حرج. فرمود از من چیزی ننویسید غیر از قرآن، اگر کسی غیر از قرآن چیزی دیگری نوشته آن را پاک کند، اما از من روایت کنید و هیچ اشکالی در آن وجود ندارد. یعنی این احادیث است که افرادی آن را استدلال نمودند، به آن استدلال کردن که نباید حدیث نوشته بشه. بعدا میایم احادیثی که به آن دستور داده شده گوش میکنیم تا حدیث را درست بفهمیم. همچنان که امام خطیب بغدادی همین کارو کرده، اول آمده احادیثی که نهی از نوشتن کرده همه را آورده و بعدا احادیث مفصل و طولانی که به آن دستور داده و به آن اجازه داده و عملا صحابه انجام داده اند آورده است. خیلی قشنگ و زیبا. امام ابن عباس رضای خدا بر او باد میفرماید رسول الله فرمود شما تسمعون و یسمع منکم، شما دارید حدیث را میشنوید و دیگران از شما میشنوند. و یسمع ممن سمع منکم، و دیگرانم از اونایی که از شما شنیدند حدیث میشنوند. یعنی این راهی است برای رساندن حدیث رسول خدا صلی الله علیه وسلم. این حدیث امام ابو داود و امام ترمذی روایت کردند. اما در یک لفظ دیگری حدیثی هست که امام یعنی انس بن مالک از رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل می کند که رسول الله فرموده علم را با نوشتن مهار کنید
قید العلم بالکتاب، با نوشتن علم را مهار کنید. حالا این روایت از انس به عنوان حدیث رسول خدا صلی الله علیه وسلم بعضی از اهل علم آن را تصحیح نمودند. امام قضاعی آن را آورده و تصحیح نمودند بعضی از معاصرین. اما بعضی دیگر از اهل علم میگویند نه، این قول به عنوان قول انس نیست. درسته قول انس خودش هست و قول عمر بن خطاب هم هست. عمر بن خطاب به صورت قطع از او ثابت شده که فرموده قید العلم بالکتاب، علم را با کتاب مهار کنید، بنویسید، آن را نگه دارید. و همچنین انس بن مالک به سند صحیح از او ثابت شده که اینو فرموده. انس بن مالکی که 10 سال در خدمت رسول الله بوده صلی الله علیه وسلم. عمر بن خطابی که دیگران را منع میکند از روایت حدیث تا با قرآن قاطی نشوند و یعنی بخاطر اینکه با قرآن قاطی نشود و قرآن کامل جدا باشد و اینا، بعداً دستور میدهد بنویشتن. این نکته خیلی مهمه. بعداً از خود رسول از مثلا عبدالله بن عمر یک حدیث بسیار واضح و روشن و خیلی زیبا و قشنگ برای ما دارد. عبدالله بن عمر رضای خدا بر خودش و پدرش باد میفرماید من کسی بودم كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلی الله علیه و سلم اريد حفظه. میگه من کسی بودم هر چیزی از رسول الله را میشنیدم مینوشتم، همه چیز. حالا ما باید اینا را تدقیق کنیم، یعنی اینکه اینو نوشته دیگه غیر از این بوده، یعنی منظور این است هر چی از رسول الله شنیده نوشته. قرآن جداگانه نوشته، حدیث هم جداگانه نوشته، چون اونجا بیان فرموده که باید با هم قاطی نباشند. درسته. نکته خیلی مهم است. بعدا میفرماید چون میخواستم آن را حفظ کنم، میگه فنهتنی قریشون، قریش منو منع کرد. گفت چیکار میکنید؟ این چیه؟ وقالوا تكتب كل شيء تسمعه، یعنی شما همه چیزی که از او میشنوید مینویسی. و رسول الله صلی الله علیه و سلم بشر يتكلم في الغضب والرضا، در حالی که رسول خدا یک انسان است، گاهی در حالت خشم و غضب سخن میگوید، گاهی در حالت آرامش و بدون خشم و غضب سخن میگوید. پس چگونه شما هرچی اون میگوید مینویسی؟ میگه فامسکت عن الکتاب، گفتم پس نمینویسم دیگه اینجوری باشد. درست. حتی ذکرت ذلك لرسول الله صلی الله علیه و سلم، تا این مطلب را برای رسول الله بیان کردم. گفتم ای رسول خدا، من هر چی تو میگی من دارم مینویسم. قریش میگن این نباید این کارو کنی، چون رسول الله اونا اشکالشون از کجا بوده؟ گفتن چون رسول الله گاهی خشمگین میشود و گاهی آرام است. شما در حالت خشمگین شاید انسان چیزی بگوید که مطلوب نباشد، ولی بعدا رسول الله فرمود فاومأ رسول الله صلی الله علیه و سلم باصبعه الى فیه، رسول الله صلی الله علیه و سلم با انگشت خودش به دهان مبارکش اشاره نمود و فرمود فقال اكتب، بنویس، فوالذی نفسی بیده ما یخرج منه الا حق، فرمود قسم به کسی که جان من در دست اوست، از زبان از دهن من چیزی خارج نمی شود جز حق. اون چیزی که در مورد دین گفته می شود همش حق است. و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. در نتیجه گفت خیالت راحت باشد بنویس. در اینجا از عبدالله بن عمر وقتی که میداند این مسئله خوف وجود ندارد که قرآن و حدیث با هم قاطی باشد، چون در ابتدا آنان را منع نموده از این کار. الان که قضیه روشن شده، قرآن جداگانه نوشته بشه، حدیث جداگانه، هیچ مانعی نیست. و همین از یکی از کتاب ها و صحیفه هایی که وجود دارد در عصر صحابه، صحیفه عبدالله بن عمر است به اسم صحیفه صادقه. حتی یکی از شاگردان عبدالله بن عمر میاد پیشش میخواد از کتاب بردارد، میگه نکن دست بهش نزن. گفت چرا؟ شما تا به حال چیزی از من منع نکردی، چرا؟ گفت اون دیگه جداست، این صحیفه، این کتابی است که مستقیم از رسول الله شنیدم صلی الله علیه و سلم و نوشتم، به هیچ کسی اجازه نمیدم با آن دست بزنه، هیچ کس. این صحیفه صادقه با آن گفته می شود. این یکی از صحائف است و صحیفه هایی است
که در عصر رسول خدا نوشته شده. یعنی در صحابه آن را نوشتن و در عصر رسول خدا و به دستور رسول خدا صلی الله علیه و سلم. و این حدیثی از امام احمد آن را روایت کرده و سندش هم صحیح است. درست. 3 دقیقه به وقت میان برنامه مونده جناب دکتر، اگر جنبندی بکنیم و بعداً به میان برنامه. مشکلی نیست. مطلب همین است، یعنی ما در این نکته که حالا مثلا جواب دوست داشتم به صورت مختصر جوابهایی که اهل علم دادن در مورد این نهی و چیز، یعنی مجموعه بعد از میان برنامه اینا را بیان کنیم. بسیار خوب، مشکلی نیست. بله، جزاکم الله خیرا. واقعا جناب دکتر مسئله بسیار مهمی رو ذکر کردن، همون آیه‌ای که فرمودند الله متعال در مورد معامله فرموده باید بنویسید. آیا معامله مهمتره یا بهشت و جهنم انسان؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد خداوند متعال صحبت کرده، در مورد روز قیامت، در مورد نماز و روزه، در مورد حج و زکات. اینها نباید نوشته بشن، ولی من کتابی بخرم، دفتری بخرم، قرضی باشه، حاضری باشه، هر چی میتونم بنویسم، اجازه دارم و خداوند متعال بهم امر کرده که بنویسم، ولی اینها رو نباید بنویسم. این منطق درستی نیست. افرادی که میگن نباید به احادیث رجوع بشه چون احادیث دستکاری شده، در حالی که می‌بینیم که خداوند متعال دستور داده بنویسید و صحابه این کار رو کردن. پس در همین لحظه تمام ساختمانی که این افراد درست کرده بودن فرو میریزه. واقعا دلایل دیگری ان شاء الله از قرآن نقل می‌کنیم ان شاء الله. پس از دن میان برنامه‌بینندگان عزیز با ما باشید و مابقی مباحث بسیار مهم و حیاتی رو خواهیم شنید ان شاء الله بعد از دن میان برنامه. با ما باشید. شبستان وجود ما بدون یاد رفتار است، به نازم نور قرآنش دوای قلب. شبستان وجود ما بدون یاد رفتار است، به نازم نور قرآنش دوای قلب بیمار است. زمین خشک دلها را چو آب پاک باران است، هر آن کس زین گریزان است، گلستانش پر از خار است. اگر روزی گذر کردی به سوی گلشنی قرآن، بیابی بزم قرآن را بهشت پر ز انوار است. سرشت از ایزدی دارد، نشان از سرمدی دارد، بود نطق خداوندی غم ابلیس مکار است. شبستان وجود ما بدون یاد رفتار است، به نازم نور قرآنش دوای قلب بیمار است. چو خورشیدی پر از نور است، لباسش عطر و کافور است، بیا از وی ببر نوری که او مصباح انوار است. بدل دارد ابد قرآن مسلمان را پیامی رب، ولی هر مسلمان است عدو سخت کفار است. اگر در زندگی آید شود جانت بهارستان، گر از او رو بگردانی سزایت آتش و نار است. شبستان وجود ما بدون یاد رفتار است، به نازم نور قرآنش دوای قلب بیمار است. شفای روح هر جسمی توی قرآن، توی قرآن، بهاران می کنی دل را، دل از یادی تو سرشار است.
خدایا عشق قرآنت به قلبی ما فزون بین ما، ببر از دل گناهان را که قرآن خصم فجار است. بگردان ره روانش را به دنیا سرور و سالار، به عقبی جز به ابرار است که او سالار ابرار است. شبستان وجود ما بدون یاد ربطار است، بنازم نور قرآنش دوای قلب بیمار است. سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. در برنامه دفاع از سنت هستیم و در مورد کتابت و نوشتن حدیث صحبت می‌کردیم. جناب دکتر فرمودن که الله متعال دستور داده که علم رو بنویسیم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور داده که بنویسیم و می‌خواستیم در این مورد صحبت بکنیم که احادیثی هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نهی می‌فرمایند که حدیث رو بنویسیم. شما فرمودید که این نهی مربوط به این هست که نباید قرآن رو با حدیث با هم قاطی بکنند. و در جاهای دیگری هم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور داده که بنویسند و در مواردی پیامبر اکرم فرموده برای ابو شاه مثلا بنویسید و عبدالله ابن عمرو هم فرموده اجازه دارم بنویسم، که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید هر چی می‌نویسی بنویس، چون من فقط سخن حق میگویم، چه در حالت ناراحتی باشه چه در حالت خوشحالی باشه. حالا چطوری این دو تا احادیث رو با هم دیگر جمع بکنیم؟ بله، با عرض سلام مجدد. حقیقتا مسئله خیلی واضح و روشنه و من خواستم فقط اون اقوالی که اهل علم در پاسخ به این یعنی چگونه پاسخ داده اند در مورد این اقوال. قول واضحتر و روشنتر و جمهور علما بر این است که یعنی همون مطلب، او در صورتی که ترس داشته باشید از این که با قرآن قاطی شود نهی شده و اگر جداگانه باشد هیچ اشکالی ندارد. درسته. و مورد دوم این است که میگوید این در ابتدای کار بود، بعدا در آخر به آن دستور داده شد و همون ابتدای کار در آخر داده شد همون مطلبه، یعنی به خاطر اینکه قرآن به صورت جداگانه نوشته شود و هیچ کلمات دیگری شرحی توضیحی معنی کلمه هیچی در آن همراه آن وجود نداشته باشد. درست. و یک قول دیگر میگه آقا اون احادیثی که نهی فرموده با احادیثی که به آن دستور داده منسوخ شده. درست. یعنی نسخ شده، یعنی در صورتی که یعنی در هر صورت این دو تا مطلب هر کدوم در یک موردی هستند. یعنی اینجوری نیست که این نهی به صورت مطلق باشد و این دستور هم به صورت مطلق باشد، دوتایش مطرح است. یعنی در صورتی که ترس التباس وجود ندارد هیچ اشکالی ندارد، نه اینکه اشکال ندارد بلکه به آن دستور داده شده. بله. دستور داده که بنویسید برای فلانی و فلانی که الان احادیثشون میارم. اما مطلب این است که امام خطیب بغدادی در اون کتاب قید العلم که بیان میکند استدلال به آیاتی میکند از قرآن. مثلا همین آیه‌ای که خداوند متعال در قرآن برای ما بیان میکند در مورد مشرکین که دارن برای پروردگار شریک قائل میشوند، شریک قرار میدهند، میفرماید ارونی ماذا خلقوا من الارض، و من بگویید
این چیزهایی که غیر خدا شما برایش عبادت میکنید بر روی زمین چه چیزی را آفریدند؟ یعنی آیا توان آفریدن چیزی دارند؟ یعنی کسی که عبادت میشود باید قادر باشد بر آفرینش. یعنی با کسی که عبادت میشود باید رب باشد. اینجوریه، یعنی خالق باشد، یعنی باید خالق باشد، باید ربوبیت داشته باشد. درست. بعدا میفرماید که در زمین ما چیزی نمیبینیم کسی بگوید این مثلا غیر خدا آفریده، مثلا عزا این رو آفریده، مثلا عیسی علیه السلام، عزیر، یا مثلا هر کدوم ملائکه یا اونایی که مدام عبادتش میکنن هر کسی دیگری باشد. بعدا میفرماید ام لهم شرک فی السماوات، حالا ما بریم بالا ببینیم در آسمان اثری از آنها وجود دارد، یعنی در آفرینش نقطه ای از آسمان وجود دارد که اونها آفریده باشند. ظاهرا کسی سراغ ندارد. ما در زمین که سراغ نداریم، در آسمان هم ظاهرا کسی سراغ نداشته تا به حال نیامده. بعدا میفرماید ایتونی بکتاب من قبل هذا. این نکته خیلی مهم است. میگه یک کتاب برای من بیاورید که اثبات کند عبادت برای غیر خدا جایز است. درست. یعنی نوشتن خیلی مهم است، مدرک از نوشتن. درست. کتابی از جانب الله باید باشد. حالا امام خطیب میگه این که خدا به آن دستور میداد بحث کتاب خیلی مهم است، ارزش داره، مهم. کسی که میخواد مثلا بگوید پیامبر اینجوری فرموده، میگه کتابی برایم بیار، نوشته ای که از خود او باشد، احادیثی که از طرف او به ما رسیده باشد برای من بیاورید. او اثارت من علم، یا پسمانده ای از علم و دانش. هرچی پسمانده ای از علم و دانش باقی مونده باشد، باقی مانده ای از علم، اون هم باید نوشته باشد، وگرنه علم کجا میمونه؟ درست. باید به صورت نوشته وجود داشته باشد. یعنی در اینجا دو تا دلیل برای هر دو تا برای نوشتن و اینا اثبات میکند. امام خطیب میگوید در خود قرآن دلایل بسیار زیادی بر این قضیه وجود دارد. واقعا زیبا فرمودن. نه خیلی قشنگ و زیبا، هیچی باقی نمیمونه. یعنی در استدلال برای این مطالب بسیار بیشتری نقل میکند آیات دیگری. اما مطلب این است که ما برایمون روشن شود که اون مطلبی که امام خطیب نقل میکند از کتاب خدا خیلی واضح است. یعنی این نیست تنها بگویید در حدیث اومده، حدیث 100% اومده و در قرآن هم بیان شده و صحابه هم بر آن اتفاق دارند و خودشون کتابهایی نوشتند و وجود دارد، از جمله عبدالله بن عمرو بن عاص، از جمله جابر بن سموله، از جمله علی بن ابی طالب، از جمله ابو شاب که نقل میکنیم، از جمله ابو بکر الصدیق، از جمله عثمان بن عفان، که اینا می نویسند و برای عمال خود میفرستند. یعنی به صورت نوشته احکام احادیث، مثلا حدیث صدقه، احادیثی که در مورد زکات روایت می شود از ابو بکر الصدیق روایت می شود و اون حدیث نوشته می شود و برای عمال فرستاده می شود. درست. این یعنی احادیث، یعنی مطالب خیلی زیاد است. همین امام خطیبم به این مسائل اشاره می کند و به یک مطلب دیگری اشاره می کند. میگه نافع بن جبیر از مروان بن حکم بیان می کند، عتبه بن مسلم از نافع بن جبیر، اونم از مروان بن حکم. میگه مروان بن حکم که والی مدینه بود برای مردم یک خطبه برای مردم خواند و در مورد مکه و اهل مکه و حرمت مکه سخن گفت. بعدا رافع بن خدیج گفت چه خبر است؟ من دارم از تو میشنوم که در مورد مکه سخن میگویید و در مورد اهل مکه و در مورد احترام آن، اما در مورد مدینه و اهل مدینه و حرمت اهل مدینه چیزی نمیگی. اشارهش به قضیه یزید هست. بله. بعدا فرمود وقد حرم رسول الله صلی الله علیه وسلم ما بین لابتیها، در حالی که رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه هم را بین اینور و اونور دو تا کوهی که اینور و اونور مدینه را گرفته را تحریم نموده رسول خدا صلی الله از زبان رسول خدا. و ذلك عندنا في ادیم الخولانی ان شأت اقرأتك، و این هم نزد ما به صورت نوشته موجود از این حدیث. رو پوست نوشتیم. بله، روی چرمی
که نزد خولانی وجود دارد، همون چرم الان موجود از نزد ما، اگر میخوای برات میخونم. یعنی این میرسانه که کامل اون احادیث نوشته شده بودن در عصر صحابه. قال فسکت مروان دیگه ساکت شد، سپس فرمود قد سمعت بعض ذلك، گفت خودم قسمتی از آن شنیدم، این احادیث رو شنیدم. مروان بن حکم گفت منم شنیدم. یعنی منظور این است که در اینجا نوشته شده، به صورت نوشته این احادیث وجود دارد. پس در این زمینه مطالب بسیار زیادی وجود دارد، یعنی عهدهای، پیمانهایی و که نوشته میشد در عصر رسول خدا، مانند کتاب عمرو بن حزم. هنگامی که عمرو بن حزم را به سمت یمن میفرستند، کاملا برای او یک کتابی نوشته میشه و با خود میبرد و از اون کتاب استفاده میکنند. و این هم هست که امام شافعی در مورد کتاب عمرو بن حزم خیلی نکات قشنگ و زیبایی نقل میکند. میگه مثلا یک مطلبی را امام شافعی در الرساله بیان میکند در مورد این کتاب عمرو بن حزم. میگه گویا امام عمر ازش سوال میکنن که آیا دیه این انگشتان با هم تفاوت دارد؟ اونم میگه بله با هم تفاوت دارد. چگونه میگه تفاوت دارد؟ میگه چون این انگشتان هر کدوم با توجه به زیبایی انگشت، قشنگی انگشت و کارایی انگشت، هر کدوم بالاخره با هم متفاوت هستند. این انگشت مثلا کوچک مثل این انگشت بزرگ یا این یکی نیست. درست. قدرت اونو ندارد و زیبایی اونم ندارد. بعدن در نتیجه چون در حدیث هست که میفرماید مثلا برای کسی که دست مثلا قطع یک دست 50 شتر دیه آن است. درست. 50 شتر دیه آن است. دیگه امام عمر گفته حالا اگه کسی یک انگشت را قطع کند چقدر دیهش باید باشد؟ میگه باید این 50 را تقسیم کنیم با توجه به مصالح این. در حدیث وارد نشده این. درسته. بعدا امام شافعی میفرماید حدیث کتاب عمرو بن حزم به دست تابعین رسید، با توجه دیدن که قول امام عمر اینجوریه، ولی در حدیثی که عمرو بن حزم آن را در کتاب خود نوشته بود، فرموده بود برای هر انگشتی از انگشتان 10 تا شتر دیه هر کدوم از آنان است، بدون تفاوت در بین انگشتان. دیگه میگه امام شافعی میفرماید وقتی که تابعین این حدیث را در کتاب عمرو بن حزم دیدند، صاروا الیه، و اون قول رفتند و قول عمر بن خطاب را رها کردند. درست. این نکته خیلی مهم است، خیلی زیباست، یعنی خیلی چیزا از آن میشه فهمید. یعنی در اینجا امام شافعی میفرماید این دلیل بر این است حدیث وقتی که با سند صحیح به دست ما رسید، تمام دیگه خودش با خودی خود ثابت است، کار به این نداریم الحدیث یثبت بنفسه. یه حدیث با خودی خود ثابت می شود به شرط اینکه صحیح باشد، از طریق مطمئنی به ما رسیده باشد، نیازی به مقاومات نداره که نمیگه لا بله میگه مهم نیست لا بعملی غیره من بعده. درست. ربطی به اون ندارد که با آن عمل کرده که با آن عمل نکرده. درست. اون مهم است که صحیح باشد، اگر صحیح باشد تمام. میگه در اینجا دلیل قوی است. اگر هر عالمی و هر مجتهدی اجتهادی کرده بود مخالف حدیثی از احادیث صحیح رسول الله بود، قول اون باید رها کنید و به حدیث را بگیرید. درست. این نکته خیلی مهمه. پس این هم یکی از کتاب‌هایی که در عصر رسول خدا نوشته شده صلی الله علیه وسلم، کتاب عمرو بن حزم. درست. و حدیث دیگری که باز عطا از عبدالله بن عمرو روایت میکند، میگه گفتم ای رسول خدا انا نسمع منك احادیث لا نحفظها، ما احادیثی را از تو میشنویم نه نمیتونیم حفظش کنیم، چیکار کنیم؟ افتأذن لنا ان نكتبها، آیا اجازه میدهید آن را بنویسیم؟ قال نعم، فرمود بنویسید. بله.
قال فكان أول ما كتب كتاب النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أولين کسی که کتاب پیامبر را نوشت عبدالله بن عمر بود. درست. کتاب پیامبر خدا به سوی برای اهل مکه. در اون کتاب چه نوشته شده بود؟ مثلا یکی از این چیزی که در اون کتاب نوشته شده بود این حدیث: لا يجوز شرطان فی بیع. دو تا شرط در یک معامله جایز نیست. یعنی چی؟ مثلا شرط متناقض؟ دو تا شرط متناقض. مثلا اینجوری میشه، مثلا شرطان فی بیعین، مثلا میخوای به کسی مثلا چیزی را بفروشی، مثلا میگه من این چیز را به تو میفروشم به شرط اینکه شما این چیز رو به من بفروشی یا چیز رو به من بدهید. درست. یعنی دو تا شرط در یک بیع نباید باشد. دو تا شرط، یک شرط میشه باشد ولی دو تا شرط به این صورت، یعنی شما بیایید من این کتاب را به تو میفروشم به شرط اینکه شما این چیز رو به من بفروشی. درست. نباید دو تا شرط در یک بیع باشد. این یکی با خودش جداگانه در یک معامله انجام میگیرد، اون یکی در یک معامله جداگانه. درست. نه در یک بیع. چون جایز نیست فردی رو مجبور بکنی که چیزی رو بفروشه یا بخره. بله. اصل کار این است و یکی دیگر این است که شما میخواید در یک معامله دو تا چیز انجام بدهید. درست. نمیشه. بعداً فرمود این حدیث آمده ولا بیع و سلف جمیعا، یعنی انسان بیاید یک چیزی را بفروشد و سلفی، یعنی اینجا بحث سلم است. سلف یعنی پیش خرید مثلا، یعنی یک بیع انجام بدهید و یک پیش خریدی مثلا با هم، دو تا با هم انجام بدهید، اینها هم نهی شده از آن. یعنی در این کتاب که عبدالله بن عمر فرمود اجازه هست بنویسیم، گفت بله اینم در این حدیث بود. بعدا فرمود ولا بیع ما لم یضمن، انسان نمیتواند چیزی را بفروشد که ضامن آن نباشد. یعنی چی؟ یعنی شما در از چیزی میتوانید فایده ببرید که در ضررش هم شریک باشید. درست. الغرم بالغنم. درست. الغرم بالغنم، یعنی در صورتی میتوانید استفاده ببرید از چیزی که در ضرر آنم شریک باشید. بله. این است که بحث مضاربه در اینجا مطرح است. بله. یعنی شما وقتی که با کسی مضاربه میکنی میگه من فقط در سود شریکم، کار با ضرر ندارم، نمیشه. بله. یعنی تنها بگویید من سود میخوام کار با ضرر ندارم، این نمیشه. ولی کارگری میشه دیگه. فرد که کارگر شخص دیگری هست، بله، میتونه سود میبره ولی اگر صاحب کار که ضرر میکنه به من ربطی نداره، من پول خودم میگیرم. اون بله، اون دیگه چیز دیگریه، اون اجره است، اون بحث اجره است. اگر دو نفر پولشونو با هم شریک بکنن، بله. یکیشون نمیتونه بگه من فقط در سود شریکم. بله نمیشه. اینجوریه. بعدا فرمود ومن كان مكاتبا على 100 درهم فقضاها الا 10 دراهم فهو عبد. اگر کسی مثلا آقایش با او گفته هر وقت 100 درهم برای من آوردی شما آزاد باشی، اگر این عبد تونست بالاخره 90 درهمش رو پس یعنی به آقایش داده اما 10 درهم هنوز مونده، هنوز عبد است، حق ندارد بگوید دیگه من فرار میکنم و میرم آزاد هستم. نه، هنوز باید اون 10 درهمش هم ادا کند. یا فرمود اگر کسی فقضاها الا اوقیه فهو عبد، مثلا کسی گفت على 100 اوقیه، مثلا بگوید این عبدم را آزاد میکنم هرگاه 100 اوقیه برای من بیاورد، ولی در این آقا مثلا میرود و 90 اوقیه میارد ولی هنوز 10 تا اوقیه مونده، تا 10 تا اوقیهش تمام نکند هنوز عبد است. این در اون حدیث وجود داشت که این حدیث هم امام احمد و امام ابن حبان آن را روایت کردن و حدیث صحیحی هم هست. یعنی این بحث این بود که در اینجا کاملا واضح است که این کتاب رسول الله صلی الله علیه و سلم به نوشتن آن اجازه داده و این موارد جزء این احادیثی بودن که در داخل اون نوشته وجود داشت. درست. و همچنین حدیث دیگری وجود دارد که امام بخاری و امام ترمذی و امام احمد روایت می‌کند از ابو هریره، می‌فرماید لیس احد من اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اکثر حدیثا عن رسول الله صلی الله علیه و سلم منی.
میگه هیچ کسی به اندازه من حدیث را از رسول الله نشنیده است. درست. اما یا روایت نکرده. بله، نه، یعنی از او حدیث را بیشتر نشنیده، چون در بعدا روشن میشه چرا اینجوری میگه. درست. الا ما كان من عبدالله بن عمر، جز اون چیزی که عبدالله بن عمر داشت. عبدالله بن عمر چکار کرد؟ رضای خدا بر خودش رو بدل جواد. فإنه كان يكتب بيده ويعيه بقلبه وكنت أعيه بقلبي. درست. میگه فقط تفاوت من و عمرم این بود. عبدالله بن عمر که او می نوشت و با قلب آن را درک می کرد، دوتایش را، یعنی بر دو چیز تأکید می کرد، هم می نوشت هم حفظ می کرد. اما من فقط حفظ می کردم. پس من نمیتونستم همش رو حفظ کنم، هرچی حفظ کردم نقل کردم. این نکته خیلی مهم است. یعنی چیزهای بیشتری شنیده ولی اون چیزی که به یاد داشته نقل کرده. درست. اینجا خیلی نکته واضح و روشن است. برای کسانی که میگن چرا ابو هریره اینقدر حدیث روایت میکنه، خیلی ابو هریره احادیث را میشنید و حفظ میکرد و اصلا کاری نداشت. یک انسان مجردی بود. درست. تو اصحاب الصفه بود، در حیات مسجد یا بگوییم در یک حالی بگوییم وجود داشت. اونجا در اون حال مسجد یک کپری وجود داشت. اونجا می نشستن 70 نفر اصحاب الصفه مجرد بدون کار، هیچ کاری نداشتن، منتظر بودن اگر دستور جهادی صادر شد بدن جهادو، تمام دیگه کاری نداشتند و بدون بالاخره خانواده‌ای نداشتند و زن و بچه‌ای نداشتند. درست. فقرا بودند، در اونجا زندگی میکردند و مرتب رسول الله صلی الله علیه و آله یک جا که بالاخره میدیدن مینشینه چیز مرتب پیشش بودن، دیگه داخل مسجد بودن. درست. هیچی از دستشون خارج نمیشد. بعدا میفرماید، میگه او من فقط با قلبم آن را حفظ میکردم و ذهنم میسپردم ولا اکتب بیدی، و با دستم چیزی نمی نوشتم. بعدا میفرماید واستأذن رسول الله صلی الله علیه و سلم فی الكتاب عنه فأذن له، و عبدالله بن عمر از رسول الله صلی الله علیه و سلم اجازه خواست که بنویسم. گفت بفرما بنویس. یعنی ابو هریره این قضیه رو روایت کرده. بله دیگه این ابو هریره هم داره اینو حضور داشته. بله، یعنی این مطلب هم ابو هریره میگه بابا عبدالله بن عمر از رسول الله اجازه گرفته و رسول الله به او اجازه داده. و اینها همش دلیل هستند بر چی؟ در اینکه کتابت حدیث از توسط صحابه انجام گرفته. درست. مطالب بیشتری باز یعنی داریم، خیلی زیاده. یعنی هیچ جای شکی نمیمونه که نوشتن حدیث امری الهی بوده. هم امر الهی بوده، هم امری بوده از جانب رسول الله صلی الله علیه و سلم، به آن اذن داده، به آن اجازه داده، اما نه به صورت این که مثلا مانند قرآن اصرار کند بر این که حتما این کارو انجام بدهید، چون یقین داشته که این کارو انجام میگیرد. یعنی بالاخره این دستورهایی که انجام داده و این مواردی که بیان فرموده شکی نکرده که این دیگه کار خودش رو انجام داده و دستور رسول الله صلی الله علیه و سلم برای آن وجود داشته، نه مانند کتابت قرآن. بله. بعدا در اینجا یک حدیث دیگری که امام احمد بن حنبل باز روایت می کند از حیی بن هانئ معافری، میگه ما نزد عبدالله بن عمر بودیم، بن عمر بن عاص رضای خدا بر دوتایشون باد، فسئل ای المدینتین تفتح اولا. یه سوال شد این دوتا شهر کدوم یکی اول فتح میشه، آزاد میشه؟ القسطنطینیه او رومیه؟ آیا قسطنطینیه زود آزاد میشه که همون استانبول است؟ یا روم پایتخت ایتالیا؟ کدوم یکی زودتر فتح میشه؟ میگه فدعا عبدالله بصندوق له حلق فاخرج منه کتابا. عبدالله بن عمر صندوقی را آورد که دارای حلقه بود و آن را در داخل آن کتابی بیرون آورد، در داخل اون یک کتابی را بیرون آورد. فقال عبد الله بينما نحن حول رسول الله
فرمود هنگامی که ما نزد رسول الله بودیم صلی الله علیه و سلم یعنی نزد رسول خدا بودیم نکتب داشتیم می نوشتیم. اذ سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم همونجا از رسول الله سوال پرسیدن که آیا این دوتا شهر کدوم یکی زودتر فتح میشه. همین سوال که شما پرسیدی ما از رسول الله پرسیدیم. درست. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی گفتن آیا قسطنطینیه اول قسطنطینیه بعدا روم. فرمود نخیر بل مدینه هرقل تفتح اولا. فرمود بله شهر هرقل که همون روم باشد ایتالیا باشد اول اون فتح می شود. یا منظور اورشلیم بوده؟ نه منظور همون بود. منظور همون بود که همون پایتخت ایتالیا بود که واقعا چون قسطنطینیه کی فتح شد؟ زمان عثمانی دست محمد فتح شد. درسته. پس اون خیلی زودتر فتح شده بود دیگه. رومیه خب فکر میکنم منظور اورشلیم هست. نه خیر. من نمیدونم روم فتح شده باشه. نه حالا الان میگه کدوم یک از این دوتا یا شاید مربوط به آخر زمان هست. نه آخر اصلا نگاه کن. الان مثلا عاصم بله شکی نیست این یکی از علائمه، ولی این که فتح شد دیگه قسطنطینیه فتح شده. خود دوباره فتح میشه چون در احادیث داریم که دوباره قسطنطینیه رو مسلمان فتح میکنن. شکی درم نیست. با ذکر فتح میکنن. بله بدون سلاح. بدون جنگ. بله. شاید منظور اون زمان هست که دوباره روم فتح میشه، دوباره من قسطنطینیه رو دوباره فتح میکنن. بله این شکی درم نیست. بله. حالا این در اصل این است که روم پایتخت مثلا ایتالیا که هست، فتح اول مثلا قسطنطینیه اولین فتح شده اول. بله. ولی هنوز روم به اون معنی که شما میگه هنوز فتح نشده. بله. درست. حرف درسته، کاملا درسته. ولی ان شاء الله فتح خواهد شد اونم. بله ان شاء الله فتح خواهد شد. شکی در آن نیست. پس مطلب در اینجا این است که در این حدیث به صورت واضح مشخص است که در اونجا نزد عبدالله ابن عمر یک کتابی وجود داشت که در داخل اون کتاب این حدیث وجود داشت. یعنی وقتی کسی از اون داره سوال میپرسد این گونه جواب میدهد، کتاب را بیرون میآورد و میگوید بله بفرما. این دلیل که رسول الله صلی الله علیه و سلم به این حدیث به این قضیه اینجوری پاسخ داده. درست. قسطنطینیه او الرومیه. بله دیگه قسطنطینیه اونجا همون قسطنطینیه در اختیار روم بوده در اون موقع. بله. همون پایتخت اونا بوده. پس اول قسطنطینیه فتح میشه که شده دیگه. بله. دقیق همینه. یعنی مطلب اینجوریه. بله قسطنطینیه قسطنطینیه پایتخت هرقل بوده. درسته. و دقیقاً همون شهر فتح شده. درست. نه اینکه الان روم که ایتالیا باشد بله اون که نشده، ولی در این حدیث به صورت واضح بیان شده که اول قسطنطینیه فتح می شود که پایتخت روم بوده در واقع. درست. یعنی در اونجا قسطنطین روم در قسطنطینیه بوده. بله. هرقل. کنستانتین که انگلیسیش اینجوری میشه. بله. نه یا حدیث اینجوریه و تحقق پیدا کرده و حدیث رسول الله درست عذاب در اومده، ولی ایتالیا نه هنوز. بله. روم فتح نشده. اما قسطنطینیه که پایتخت روم فتح شده. بله. پایتخت رومی ها بوده. بله پایتخت رومی ها بوده فتح شده. الان به همین خاطر الان اروپا و یونان ادعا میکنن که استانبول مال اوناست. بله. و اصلا با ترکیه یعنی رابطه خوبی ندارن به خاطر همین است. درست. پس از شکست رومی ها در قسطنطینیه در استانبول اصلا مذاهب مسیحیت هم متفرق شدن چون مرکز اصلیشون اونجا بود. مرکز از هم پاشید. الان بین روسیه، بین یونان، بین اوکراین این اختلاف است که کدوم یکی مرکز اصلی ارتدوکس هست. درست. کاملا به هم این مشکل به هم شما دارشون. الان نگرانی همینه. پس در اینجا این حدیث هم که رسول الله فرموده صلی الله علیه و سلم دقیقاً تحقق پیدا کرد. درست. بله. جزاکم الله خیر جناب دکتر. وقت برنامه به پایان رسید.
ازتون تشکر میکنیم به خاطر این برنامه. اگر سخنی دارین در پایان بفرمایید. نه دیگه، مطلب همین بود که با این مطالبی که بیان شد ثابت شد که در زمان رسول خدا صلی الله علیه و سلم اصحاب رسول الله به اجازه خود رسول الله و به دستور خود رسول الله احادیث را نوشتند. حالا کل احادیث آیا نوشته شده یا نه اینم دیگه بعداً بیان خواهیم کرد، و یا آیا احادیث و کلیات احادیث نوشته شده و بعداً این روایات متعدد و کثرت روایات از اون کلیات سرچشمه گرفته است. درست. که بعدا انشاءالله به آن میپردازیم و بیان خواهیم کرد. همه شما را با خداوند بزرگ و ذوالجلال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیر جناب دکتر. بینندگان عزیز و گرامی ازتون تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودید. از جناب دکتر هم تشکر میکنیم که وقتشون رو در اختیار ما گذاشتن و تا دیدار دیگر و برنامه دیگر شما بزرگواران رو به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.